اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. گرمیا متر کی خبر استین در مایا بهار است باز بعد گرمیاه. بهارم تقریبا گرمی است دیگه، یعنی مردم نیاز به آب داره و گرمیا کی مایا ده منیلم در روز هزاران بروری که مسئله پیدا منه او آب است، کمی آب. بسیاری از علاقه ها و بسیاری از منطقه ها حلقه ها که است آب کمبود داره. لذا ما ازالی گزارش منم از خودی آغیلیا و از خودی سرچنده ها، از خودی MPS، از خودی مردم که طرف از این چیز توجه بیده. قبل از اینکه کرایسیس شروع شونه گرمیا باید آب دیگه مردم باید میتینگ ها باید بیله، مردم باید سربراهان باید متوجه شونه که این مشکل دمنه گرمیا امسال پیش نیه. شما تو خیلی نزانی ما قبلا هم برها گفتم چقدر جای افسوس است و جای واقعا پریشانی است که مو 5-6 تیویل زیر پای کوی مردار که است، کوی مردار تیویل که است جور مشه آو ذخیره آو است کو که تقریبا 100 سال ولی مگه این چیز ذخیره آو است. ای بوره طرفی پانی تقسیم، بوره طرفی کنچ، بوره طرفی دیگه جاها بوره و خودی بعضی از علمدارود که می تیویلز و غیره است اینها بوره به طرف تا و اونا آو داشته باشه و آو نداشته باشی. لذا واقعا جای بسیار نگرانی است و جای بسیار لمحه فکری است که مو مخزن آوگیری از مو هست، تیویل های آوگیری از مو است. ای در دنیا قانون چیه میگه که هر جایی که امزونجی گیس پیدا میشه، امزونجی که آب پیدا میشه، پریاریتی و ترجیح کی داره یا حق اولی هم خودی منطقه داره، خودی علاقه داره. لذا علمدار رود و ملحقه علاقه شکسته و متر هزاران کیرانی و غیره طرف از این چیز که باید توجه کنن. ما امیدوارم که تمام یک دست شده این مسئله را امسال که خوب صحیح اندل مونه و تیویلز و غیره که است اونها را بیل شیره و خودی ماشین را اونها تمام توغ مونه چک مونه که دیگه آو مشکل ایجاد نشنه. پروردگار اعلی مور توفیق بده که در تمام مسائل های اجتماعی و سیاسی، مسائل دنیوی خو، مسائل معنوی خو مو یک دست شده مسائل های خو حل کنی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.